بله، سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم، حال شما؟ وقتی سلامت باشید. وقتتون بخیر. میتونم با آقای انصاری صحبت کنم؟ دارید با من صحبت میکنید؟ بفرمایید. آقای انصاری، بفرمایید. حال شما؟ سلامت باشید. من زنده زهرا باشید. هستم، از بلورستان تماس میگیرم. خواهر گرامی زهرا خانم، بفرمایید. الو. آره، ببخشید، من نزدیک اول که خیلی تشکر میکنم از برنامه تو، خیلی برنامه باشید. خوبیه، چشم گوش منم باز کردیم. من حالا باشه یه یک ماهی که البته دو سال پیش برادرم پای برنامه شما مینشست، بعد هدایت شد، موحد شد. ما اوله که آشنایی نداشتیم میگفتیم که مثلا یه جورایی اعتراض میکردیم، خیلی ازش ناراحت. بعد یه یک ماهی هست منم پای برنامه مادرم نشست، پای برنامه از مامانم موحد شد. بعد من اومدم، منم یه یک ماهی هست برنامه هاتون رو گوش میدم. واقعا برنامه جالب خوبیه. فقط یه چند تا سوال برام پیش اومده. خب بفهم. بله بفرمید. بله بله بفرمید. بعد موضوع گرفتن غلط نبودم، بعد شبکه کلمه کمی یادش گرفتم. خب درست. بعد یه چند تا سوال داشتم. گفتم این حدیث کسا من زیاد میخوندم، اون موقع حدیث کسا رو موردی نداره خوندنش؟ حدیث کسا؟ بله، حدیث کسا یکی از فضائل اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم است. این در باب فضیلت سیدت النساء العالمین، بانوی دو عالم، فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها اومده و این حدیث صحیح است که ما اهل سنت اینو قبول داریم. خواهر گرامی، بله خواهر گرامی، در مورد خواندن احادیث، خواندن احادیث یعنی برای این که مثلا مثل قرآن شما بخونید و توقع ثواب داشته باشید، در این مورد ما هیچ دلیل شرعی نداریم. تنها چیزی که با خواندنش انسان ثواب میبره قرآن کریم است که رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند که کسی که قرآن رو میخونه به هر حرف قرآن انسان 10 ثواب و اجر و پاداش میبره. بعد یه سوال دیگه هم داشتم. اینی می‌خواستم ببینم کتاب‌های اهل سنت رو من باید از کجا گیر بیارم؟ شما کتاب‌هایی در موضوعات مختلف اگر که نیاز داشته باشید میتونید به سایت عقیده، الان ایمیلش رو من براتون، آدرس سایت رو براتون زیرنویس می‌کنیم انشالله، به این سایت مراجعه بکنید. هر کتابی رو که دوست داشتید اگر نتونستید دانلود بکنید به ایمیل book@vesalhaq.tv پیام بفرستید، دوستان ما کتاب‌هایی رو که مورد نیاز شما باشه برای شما الکترونیکی ارسال خواهند کرد. آها، خیلی ممنون، تشکر. تشکر از شما. خیلی ممنون از برنامه‌تون. سلامت باشید. واقعا چشم گوش من باز کردین، من زیاد نمی‌دونستم. بله. پایی با صحبت های آخونده نمی‌نشستم، چون اصلا قبولشون نداشتم. فرق خدا و قرآن اگر چیزی هم مشکل برمی‌خوردم از عین احادیث استفاده می‌کردم. ولی خب خیلی ممنون، تشکر، چون من خیلی نظر نیاز مثلا نظر زیاد میدادم، حالا فهمیدم که اشتباه کردم. خیلی سپاسگزارم. از زهرا خانم میشه یک سوالی ازتون بپرسم؟ انشاءالله موفق باشید. میشه یک سوالی ازت شما بپرسم؟ بله. بهترین، مهمترین مسئله ای که سبب شد که شما تغییر عقیده بدید چی بود؟ چون که دوست داریم بشنون بینندگان عزیز. این بود که فهمیدم هیچ کس بالاتر از الله نیست. من میدونستم خدا بالاتره. ببین من یه وقتایی انقدر نظر نیاز میکردم، یعنی خدام دور دور بودم. خب مثلا گیر میکردم یه چیزی، مثلا میگفتم مثلا یا امام حسین یا امامزاده ها رو صدا میکردم، و تو ذهنم میومد که بله. خب متاسفانه تماس ایشون قطع شد.